تو جهان مدرن پادشاه این شکلی هن. همه چیز دارن، زندگی خوبی دارن، شغل خوبی دارن، همه چیز تحت کنترل اونها هست. زن و بچه خوشگل و مرتب و با ادب و با فرهنگی دارن. اما شبیه به پادشاهایی که ما توی اساطیر و انسان قبل از مدرن شدن میبینیم باید در برابر یک قدرتی ماوراتر از اون چیزی که دارن قرار بگیرن. به تعبیر این فیلم رو تقابل خدا با پادشاه میبینن. We don't have to worry about nothing, 'cause we got the fire and we're burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space. Yeah, I'm really sorry about Bod. It's nothing serious. No, it is. Like we're the stars of the human race, human race. Where did you two go? When the lights started out, they don't know what they heard. Strike the match, play it loud, استیفن نماینده یه آدم ایدئال تو دنیای امروزیه، یا آدمی که تو انسان مدرن بهش میگه آدم کامل، آدم موفق، آدم درجه یک. یه مردی که کاریزماتیکه، یه شغل خیلی خوب داره، مشهور، ثروتمند، اعتماد به نفس بالایی داره، یه خونه خوب داره، یه همسر زیبا داره، 2 بچه کامل مؤدب با تربیت زیبا داره. همه اون چیزایی که معیارهای جامعه امروزی برای رسیدن به کماله رو داره. اما وقتی که اولین تصویرها از خانواده‌اش رو می‌بینیم، وقتی آشنا میشیم با خانواده‌اش، می‌بینیم رفتارهای خورده عجیبه. دیالوگا، حرکت‌ها، رابطه‌هاشون انگاری خانواده در اوج زیبایی هستن اما تو خالی هن. انگار بیروحن. انگار You promised me you'd get a haircut, and you still haven't done it. I'll get a haircut. Tomorrow. Not tomorrow, Dad. After the party. خود این آقای استیفن هم با همه کمالاتی که داره یک عیب بزرگ داره. اعتیاد داره به الکل. اعتیاد به الکل باعث میشه که بعضی موقع توی عملهای جراحیش اشتباهاتی بکنه که منجر به مرگ یه آدم بشه. این استعاره از چیه؟ خب این ممکنه بارها اتفاق افتاده باشه برای استیفن، اما این بار فرق داره. It's exactly what you think. Just like you killed a member of my family, now you gotta kill a member of your family to balance things out. Understand? I can't tell you who to kill, of course. That's for you to decide. But if you don't do it, they will all get sick and die. Bob will die. Kim will die. Your wife will die. They will all get sick. این چجوری میتونه بدونی که یک صحنه خشن یا یک موجود عجیب غریبی توش باشه، اینقدر ترسناک باشه، اینقدر تاریک باشه که وقتی شما اونو میبینید شاید تا آخر عمر این فیلم فراموشتون نشه. خود لانتیموس میگه من فیلم رو یه جوری ساختم که اون بیچارگی که دارم توی فیلم نشون میدم رو مخاطب با تمام وجودش درک بکنه، به این لحظه برسه که هیچ کاری از دستش بر نمیاد در برابر یک تهدید بزرگ، در برابر یک عذاب بزرگتر. و انگار خیلی موفق بوده در فیلم کشتن گوزن مقدس. سلام به سینماچی، خوش اومدید. تو ادامه روند بررسی همه فیلم های لانتیموس میرسیم به فیلم کشتن گوزن مقدس. این فیلم ترسناک و تاریکه به این خاطر که داره به انسان، به آدم یادآوری میکنه اون اعتماد به نفس انسانیتی که داری وجود نداره. اینکه فکر میکنی بر مرکز هستی سواری، اینکه فکر میکنی تویی که بر جهان داری حکمرانی میکنی، همه چیز از دستت برمیاد، داری به سمت کمال حرکت میکنی، همه اینا رو جلو چشممون میشکنه. همین خاطر وقتی که فیلم رو میبینید تا مدت‌ها شاید فراموشتون نشه اون احساسی که نسبت به بیچارگی داشتید در برابر جهان. گفتیم استیون یک جراحیه که همه چیز داره، یک خانواده خوب، پول، کار، همه چیز داره، شبیه به یک آدم ایدئال تو جامعه امروزی. چون اعتیاد به الکل داره، تو عمل جراحی یک اشتباهی میکنه که یکی از بیمارها فوت میکنه و پسر اون بیمار میاد سراغ استیون و از استیون میخواد برای اینکه این گناهش بخشوده بشه از طرف این پسر باید یکی از اعضای خانواده‌اش رو بکشه. خب فیلم از یکی از داستان‌های اسطوره‌ای یونان برداشته شده. داستانی که توی اون آگاممنون، سردار و پادشاه بزرگ یونانی، برای نجات یونان داره به سمت تروی حرکت میکنه که وسط دریا یهو باد
قطع میشه و بادبان‌ها حرکت نمی‌کنن و همه کشتی‌های آگاممنون وسط اقیانوس میمونه. وقتی که سوال میپرسه میگن دستور الهه بادها آرتمیس بوده که بادها دیگه برای شما نوزن. میره سراغ آرتمیس میگه چرا این کارو کردی؟ آرتمیس میگه تو یک اشتباه کردی. میگه چه اشتباهی کردم؟ میگه تو گوزن مقدس رو کشتی قبل از اینکه وارد سفر بشی. آگاممنون قبل از اینکه این جنگ رو شروع بکنه توی جنگل‌ها که بوده یک گوزن رو میکشه و اون گوزن یک گوزن خاص بوده، گوزن مقدس آرتمیس بوده. قبلا آرتمیس این رو به وجود آورده بوده برای نگهداری از جنگل، برای نگهداری از طبیعت و بدون اینکه آگاممنون این رو بدونه گوزن مقدس رو میکشه. میگه خب من گوزن مقدس رو کشتم، الان همه یونان در خطرن در این جنگ و هر لحظه ممکنه که یونان با همه مردمش با خاک یکسان بشن. تو باید این بادها رو دوباره راه بندازی. آرتمیس میگه فقط یک شرط داره، اونم اینه که دخترت رو قربانی کنی. کشتن گوزن مقدس از این اسطوره برداشته شده، اما این اسطوره برای همه ما خیلی آشناست، برای همه دنیا آشناست. یک ساختار تکرار شونده توی همه داستان‌های انسانی بوده. مثلا تو داستان ابراهیم و اسماعیل هم همچین ساختاری رو داریم که خدا از ابراهیم میخواد فرزندش رو قربانی بکنه. یا در مسیحیت معتقدن که مسیح به صلیب کشیده شد تا خدا از گناههای بشر بگذره. این کانسپت قربانی کردن برای یک قدرت بزرگتر یک کانسپتیه که از ابتدا در داستان‌های انسانی به شکل‌های مختلف تکرار شده. حالا این از کجا میاد؟ از حافظه پنهان جامعه انسانی. اون چیزی که من شاید اسمش رو بذارم فرهنگ. الان که جامعه‌های ما محدودتر شده، مرزبندی شده، مثلا ما توی ایران یک حافظه جمعی داریم که از صدها سال با ماست. چیزی که باعث میشه ما یک سری خرده فرهنگ‌ها یا فرهنگ‌هایی داشته باشیم که ممکنه با کشورهای دیگه متفاوت باشه. این از حافظه جمعی ما میاد، از اینکه ما یک تجربه رو داشتیم و این تجربه انقدر تکرار شده توی جامعه که تبدیل شده به یک اصل، به یک فرهنگ، به یک داستان، به یک تجربه و این نسل به نسل ادامه پیدا میکنه و البته نسل به نسل تغییر پیدا میکنه. یعنی حافظه تاریخی ما 100 سال آینده احتمالاً خیلی تفاوت داره با حافظه تاریخی ما الان. حالا بریم سراغ فیلم. همون اول میبینیم که استیون دستکش‌های خونیش رو در میاره میندازه تو سطل زباله. دستاش تمیزه، نمیذاره هیچ چرک و کثیفی و خونی روی دستاش باقی بمونه. جلوتر میاد درباره ساعت صحبت میکنه. ساعت چیه؟ ساعت یک نظام مکانیکی صنعتی دقیق کنترل زمانه. اگه بخوایم ساعت رو توی یک جمله توصیف بکنیم، یک نظام مکانیکی صنعتی کنترل و محاسبه زمانه. این آدمی همچین آدمیه. این دنیایی که داره نشون میده به ما، دنیای مدرنی همچین دنیاییه. ما توی بیمارستانی داریم راه میریم که از لحاظ علمی در درجه بالایی قرار داره. همه قاب‌هایی که ما داریم توی بیمارستان میبینیم مرتب، منظم، متقارن، صاف و بیروحن. این نشان از جامعه امروزی و جامعه ایدئال امروزی یا همون کشورهای جهان اول داره. پر از علم، پر از تکنیک، پر از تمیزی، پر از کاریزما، اما بیروح. ساعتی هم که دوست داره ساعتی با بند فلزی، نه بند چرمی. خب مشخصا باز داریم راجع به صنعتی بودن یا بند چرمی که از دل طبیعت و فطرت میاد صحبت میکنیم. یعنی اون چیزی که میخواد باش کنترل زمان رو داشته باشه، دلش میخواد بندش صنعتی باشه، نه یه بند چرمی که از طبیعت میاد. همه چیز داره به سمت صنعتی بودن پیش میره توی اون جامعه بیمارستانی که این آقا مرد ایدئالشه. این مرد ایدئال تو جامعه امروزی، میدونید ما به ازای قدیمیش توی داستانهای تاریخی و توی تاریخ واقعی چیه؟ پادشاهان، آدم‌هایی که همه چیز دارن، قدرت دارن، آدم‌هایی که میتونن سرنوشت یک آدم رو عوض بکنن، شبیه به جراح قلب، میتونن زندگی ببخشن یا زندگی بگیرن. پادشاه قبلا اینجوری بودن. واسه همینه توی فیلم ما تو سکانس‌های مختلف می‌بینیم که آدم‌ها میان
دست استیون رو میبوسن، چون استیون قدرت داره. چون توی کهن الگوهای شخصیتی که تعریف میکنیم این بابا اسمش پادشاهه. این آقا و آدم‌هایی مثل این تو جامعه امروزی همشون پادشاه‌های قدیمن. اما در برابر کی قرار میگیره؟ در برابر یک کسی شبیه به خدا، کسی که قدرتش ماورای قدرت پادشاهه، کسی که اون بیمارستان به اون عظمت با همه صنعتی و علمی بودنش هیچ راه حلی برای مقابله با قدرت اون نداره. قدرتی که وقتی وارد داستان میشه، وقتی وارد بازی میشه، تازه مرد ایدئال میفهمه که هیچی نداره. این همون کهن الگوییه که توی اون داستانهای قبلی تکرار شده، توی همون حافظه جمعی انسان باقی مونده. واسه همین از دلش هر جامعه‌ای برای خودش یک داستانی رو پیدا کرده. جایی که بشریت با یه چیزی مواجه میشه که میبینه بنبست ذهنیشه. 4 مرحله وجود داره تا خانواده استیون به مرگ برسن. این 4 مرحله چیا بودن؟ مرحله اول دست و پاشون فلج میشه، کاری نمیتونن بکنن، جسمشون از بین میره. در مرحله اول بعد از گناه کردن. در مرحله دوم چیزی نمیتونه بخوره یا میل نداره چیزی بخوره. نیازهای درونی انسان از بین میره. مرحله سوم از چشماش خون میاد، یعنی بشر با حقیقت روبرو میشه. حالا میفهمه قدرتی فراتر از قدرت پادشاهی که توی اون منطقه داشته در مقابلش قرار گرفته. و مرحله 4 بعد از روبرو شدن با حقیقت مرگه، یعنی از دست دادن همه تاج و تخت پادشاهی. این فیلم پر از ریز داستان‌های مهم و فلسفی و آموزنده است. چیزایی که اگه کلیت داستان رو بدونید و بعد فیلم رو ببینید کم کم درک میکنید و کم کم کشف میکنید و احتمالاً خیلی جا براتون سواله. مثلا رابطه دختر استیون با اون پسر شبیه به یک رابطه مذهبیه. مثلا همون اول دختر پای یک درخت بزرگ ایستاده و خدا انگار داره آواز خوندن این رو نگاه میکنه. شبیه به یک اشای ربانی داره برای اون خدا حرف میزنه و آواز میخونه. بعداً توی کلیسا هم همین اتفاق میفته. یا یک جایی پشت موتور خدا رو بغل کرده و شبیه به آدمی که چشماش پر اشک شده و انگار داره دعا میکنه، انگار یک حالت عرفانی داره. هر چقدر ما به انتهای این فیلم میرسیم میبینیم آدمهای این آقای استیون پادشاه انقدر از روحیه زندگی، انقدر از روحیه انسانیت خالی هستن که سعی میکنن خودشون رو نجات بدن. سعی میکنن بیان پیش پادشاه بگن من رو نکش، خواهرم رو بکش یا مادرم رو بکش. پسرم میاد میگه که بابا تو همیشه میگفتی من باید موهامو کوتاه کنم، منو نکشی یا من پسر خوبیم، موهامو کوتاه میکنم. مامانه میاد دست پادشاه رو میبوسه، میگه نگران نباش، هر کدومشون رو کشتی ما دوباره میتونیم بچه بیاریم. و این عاقبت اون تخت پادشاهیه، اون تصویر پادشاهیه که از تو خالیه، از تو داره میکنده. در پلان آخر میبینیم چشماشون رو بستن و پدر چشماش رو بسته و شلیک میکنه به یکی از بچه ها. این تصویر رو ناخودآگاه کجا دیدید؟ این همون تصویر بانوی عدالته. در واقع فلسفه پشتش اینه که بدون قضاوت بخواد عدالت رو برقرار بکنه. این همون تصویر بانوی عدالته و طعنه به بانوی عدالت جهان مدرن در فیلم لانتیموس داره زده میشه. همه اینا رو بذاریم کنار هم. به نظرتون لانتیموس که تو فیلم‌های قبلیش گفتیم دغدغه‌اش دغدغه حکومت‌های دیکتاتوری و توتالیته، آیا این فیلم فقط درباره یک خانواده است یا فقط درباره یک جامعه است یا داره راجع به یک ابرقدرت جهانی صحبت میکنه که با همه جهان اولی بودنش، صنعتی بودنش و اینکه همه ستایشش میکنن دچار عقوبت‌های گناه‌های گذشته شده. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. چیز دیگه یادم رفت؟